اینجا جواب این حدیث چیه؟ خب اولا بینندگان محترم، اگر ما گفتیم ما معنای حدیث را نمی‌دانیم این کدام ضرری نکردیم. بله شما بگویید که ما ناسا فرستادیم، آمریکا سفینه فضایی فرستاده در فضا، دیده که اونجا ماهی نیست، زمین بر روی ماهی سوار نیست. معنای این حدیث چیه؟ خب ما بله، چون برای ما ثابت شده که اهل بیت علیهم السلام صادق القول هستند، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صادق القول. اگر از اونها به یک حدیث رسید که ما معنایش را نفهمیدیم، ما میگیم معنایش مقصودشان را نمیفهمیم. مقصود معنای اینا قطعا این نیست که زمین یک حیوان اونجا هست به نام ماهی و به اسم ماهی و این زمین در پشت او هست و اون تکان میخوره و این زمین مثلا زلزله پیدا میشه، ماهی هم در شاخ گاوه. معنایش این نیست. چون بله شما میگید که فضانوردان رفتن عکس گرفتن، نیست همچین چیزی. پس ما میگیم معنای